سلام، خسته نباشید. در این بخش میخوام که آموزش مودیفایر کلود رو بدیم. سابسکرایب کنم ما رو یادتون نره. خب اول یه رکتنگل میکشیم این شکل، یکم جابجاش میکنیم و اندازش هم فکر کنم یکم بزرگ بشه، کوچیک‌ترش میکنیم و این باید دقیقا وسط شکل باشه، وسط آدم میزی که ما داریم باشه. میخوام از مودیفایر کامنت میکر استفاده کنیم که حالا تو لیست مودیفایر ها مثلا ببرم بالا، تو لیست مودیفایر ها هست و میتونیم که انتخابش کنیم به معنی سازنده لباس هستش. اگه ازش استفاده کنیم میبینید که ورتکس های نامنظم بهمون میده و با این عدد میتونیم تعداد ورتکسش بیشتر کنیم تا شکلمون نرم‌تر بشه و این خیلی عالیه برای یه پارچه خیلی خوب. رنگش یه رنگ متفاوت بذاریم که ورد میذاریم. حالا میکنم مودیفایر میذاریم پایین‌تر. میخوام از مودیفایر کلود استفاده کنم. البته تو لیست مودیفایر ها هست ولی حالا ما اینجا با مودیفایر گذاشتم تو این لیست هستش. خب object properties اد میکنیم، جسم ثابت هامون انتخاب میکنیم و اد میکنیم، یعنی اون پلین کف و اون میزی که هستش و سیلندری که هستش و حتما یادتون نره که این تیکو بزنید که به عنوان جسم ثابت تشخیص بده که و رکتنگل اینجا همون پارچه رو تیک کلود رو میزنم که پارچه باشه و جنسش هم از اینجا میتونیم انتخاب کنیم. حالا من ساتن انتخاب میکنم و اوکی میکنم. حالا با گزینه سیمولیت میبینیم که چجوری پارچه روی این میز پهن میشه به اصطلاح. میبینید که کم کم پایین میاد. اگه سیستم ضعیفی دارید تعداد ورتکس های گارمنت میکر رو زیاد نکنید چون ممکنه که سیستمتون هنگ بکنه. این لبه های شکل رو میبینید که یه خود انگار بیرون زده. خیلی راحت خیلی راحت میتونید با یه توربو اسموس اینو محو کنید و هر پارچه یه ضخامتی داره دیگه. با مودیفایر شل میتونید یه ضخامت حالا خیلی کمی به پارچه بدید، خیلی قشنگ و طبیعی این پارچه مدل سازی میشه. یه ضخامت خیلی کم. خب یک مثال دیگه میخوایم بزنیم. روی این مبل دوباره یه رکتنگل میکشیم، رکتنگل حالا این سری زر کوچیک‌تر بالا بیاریمش از نمای نمای تاپ بذاره اندازه شو کوچیک‌تر اگه بکنیم اینجا اندازه شو زر کمتر میکنیم. اینجوری فکر میکنم که خوب باشه. ولی این سری دیگه نمیخوام صاف باشه، یکم با روتیت میچرخونمش و مودیفایر گارمنت میکر این سری یه رنگ متفاوت بهش بدونم. خب این سری میخوام که یه دونه بیشتر تعداد ورتکساشو بیشتر بذارم. تعداد ورتکساشو بیشتر از نیم بذارم. ببینم چرا اینجا F4 همون نشون نمیده. خب تعداد ورتکساشو هم بیشتر بذارم
این عدد این بیشتر باشه. میگم اگه سیستم ضعیفی دارید زیاد این عدد زیاد نکنید که ممکن سیستمتون هنگ بکنه. خب پولی بهش میدم، ولی این سری میخوام حالت تا یا حالت اینکه پارچه رو پارچه افتاده باشه رو بتونم بیاد. ورتکس هاشون تا ادیت پولی تبدیل میکنیم، ورتکس هاشون انتخاب میکنیم، قسمت ورتکس ها رو انتخاب کرده و جا به جاش میکنیم. ببینید سری از ورتکس ها رو انتخاب میکنیم، جا به جا میکنیم. حالا یه حالت به هم ریخته‌ای باشه که اون چیزی باشه که ما انتظار شده. این شکل شما میتونید بیشتر وقت بذارید و شکلای یکم جا به جاش اگه بکنم. اوکی، مودیفای کلود و اینجا اینجوری شد. یه بار دیگه اگه کلود رو من بهش بدم، Object Properties، این سری چمفر باکس هایی که باش مبل و مدل سازی کردیم به عنوان جسم ثابت و اون پلین کف رو به عنوان جسم ثابت در نظر میگیریم. اینا رو باید اد بکنیم داخل جا و تیک اون گزینه جسم ثابت هم بزنیم. رکتنگل رو انتخاب، مثلا همیشه کلود این سری یه جنس تیک انتخاب میکنیم، مثلا کتون و اوکی. و با زدن گزینه سیمولیت میبینید که به این شکل. فقط یادتون باشه هر موقع که سیمولیت رو قطع کنید یعنی خاموش کنید گزینه شو، یعنی از شکل راضی هستید و در همون حالت میمونید. مثلا من برام همینجا کافیه قطعش کنم، دوباره اگه بزنم ادامه پیدا میکنم و هر حالتی که دوست داشتیم میتونیم داشته باشیم. دو تا مثال زدم برای مودیفای کلود و چجوری که پارچه ها میتونن روی مبل، میز و انواع آبجکت ها پهن بشن. حالا یه شیلم بهش بدیم، فکر میکنم لازم داشت. خب دو تا مثال اینجوری زدم. حتما کانال ما رو سابسکرایب کنید، این فیلم رو برای دوستانی که لازم دارن بفرستید و میبینید که ممنون که وقت گذاشتین. کانال رو سابسکرایب یادتون نره و خدا نگهدار.